مخاطبین از رسانه پشت پرده ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه تیم میگه که منم داشتونی رو های گلزار جابجا کرد. درود به مخاطبین عزیز، بنده امین فردین خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجا این کره خاکی که هستید و صدا و تصویر من رو می‌بینید و میشنوید حال دلتون خوب باشه، جیبتون پرپول باشه و سالم و سرحال باشید که هیچ چیزی تو این دنیا مهمتر از سلامتی نیست. امروز در برنامه پشت پرده می‌خوایم افشاگری بکنیم در خصوص دعوا و درگیری این چند روز گذشته بین سحر قریشی و تتلو که حسابی تو فضای مجازی بالا گرفت و حالا خیلی به من گفتن که آقا چرا راجع به تتلو چرا راجع به سحر قریشی صحبت نمی‌کنی؟ من چند روزی حقیقت خودم مرخصی داده بودم، داشتم کارهای دیگر رو می‌کردم، این وسط این دوتا هم افتادن به جون هم دیگه، فوش و فوشکاری، این فوش به اون میداد، اون راجع به این افشاگری میکرد. خلاصه یه بلبشویی بود توی این فضای مجازی و توی این وسط هم کنسرت تتلو توی آلمان کنسل شد که راجع به اون هم صحبت و افشاگری خواهیم کرد. ماجرا از اونجای آغاز شد که سحر قریشی تصمیم گرفت یوتیوبر بشه و بیاد توی فضای یوتیوب دقیقاً مسیری که ما 7-8 سال پیش داشتیم میرفتیم و دنبال بکنه و اومد و حالا داره کار خوبی هم میکنه به نظر من. راجع صنعت پر رونق سینمای ایران افشاگری میکنه. البته یه دو اومدن گفتن که سحر قریشی چقدر بی‌ادبه، چقدر بی‌تربیته، چقدر بدون سانسور داره راجع به سینمای ایران صحبت میکنه. من یه پرانتز باز بکنم. سحر قریشی آینه تمام نمای سینمای ایران در تاپ ترین لول خودشه، یعنی در بین بازیگرای خانوم شاید سحر قریشی جز بهترینا باشه از لحاظ ادبیاتی و تربیت. یعنی برید بشینید پای صحبت یه سری از این خانومایی که به عنوان سلبریتی و سلبریدی تو صنعت پر رونق سینما ایران معروف و مشهورن، یعنی 2 دقیقه باشون بشید میگی چقدر طرف بی‌ادبه، چقدر طرف بی‌تربیته، یعنی بی لولی و بی کلاسی و بی شخصیتی از سر تا پای این آدما میریزه و 90%شون فقط به فکر تیغ زدن، چون خاک سینما و تئاتر ایران رو نخوردن، رفتن به 4 تا تهیه کننده و کارگردان دادن و با دادن اومدن تو صنعت پر رونق سینمای ایران. خب معلومه کسی که تحصیلات آکادمیک نداشته، خانواده لشولوشی داشته، خانواده داشته که اصلا براش این چیزا مهم نبود و 24 ساعت زیر خواب این اون بوده، شما انتظار یک ادبیات خوب و انتظار یک شخصیت خوب از این آدمی که تو این فرهنگ و تو این خانواده رشد کرده و بزرگ شده رو نباید داشته باشید. البته راجع به آقایون هم همینا. تازه سحر قریشی جز خوباشه که نصف از بازیگرا و فوتبالیستا و آدمای معروف و مشهور رو هم تیغ زده. البته خودش چند وقت پیش یه وایس گذاشته بود تو کانالش، من توی یوتیوب پشت پرده منتشر کردم، گفت که آره نمیدونم من تمام صحبت‌های امین فردین رو قبول دارم اما قبول ندارم. بله تا جایی که من میگم در صنعت سینما ایران فساد وجود داره رو قبول داره، ولی تا جایی که میگم خودش هم قسمتی از این فساد بود میگه نه من نبودم، من جزء این فساد نبودم. پشتش هست میتونید ببینید و قبلا هم گذاشتم تو یوتیوب پشت پرده سحر قریشی سرچ بکنید، هم توی تلگرام هم توی یوتیوب میاد. اما دعوای این 2 نفر نکات عجیب و غریبی داره. در اینکه این 2 نفر دنبال حاشیه‌ان شکی نیست. امیر تتلو سلطان ساختن حاشیه‌های نامنظم، یعنی آدمیه که حاشیه رو دوست داره، اصلا با حاشیه شده امیر تتلو. بالا مخاطباش هم دوست دارن و آدمی هم هستش که همیشه وقتی حاشیه‌ای رو درست میکنه پشتش یا میخواد یه موزیکی بده یا میخواد یه آهنگی بده، میخواد یه حرکتی بزنه. در این که امیر تتلو آدمیه که خیلی‌ها باش مشکل دارن، میگن بی‌ادب بی‌تربیت، شکی وجود نداره. حتی بی‌ادب با بی‌تربیت فرق میکنه. یه کسی هست ادبیاتش مشکل داره، مثلا فوش میده، ما میتونیم اون قسمت رو آدم‌ها در نظر بگیریم. راجع به بی‌تربیت بودن بعد با آدم‌ها بشینی، یعنی باید ببینی که آیا واقعا توی همین فرهنگ رشد کرده یا نه. البته در طول این چند ماه گذشته هر دختری که رفته پیش تتلو به محض اینکه حالا کات کرده سری رفته ویدیو گذاشته، گفتم آقا منو کتک میزنه، بهشون گفتم آقا گوشیمون میشکنه، داشون گفتم فلان کارو میکنه. من نمیدونم شما وقتی نفر قبلی رو میبینی که مثلا رفته پیش تتلو تاپ زدتش، تو چرا میری؟ یا اون یکی میگه آره نه تتلو منو معتاد کرده، اون یکی میگه آقا مگه نمیگن از الان به بعد هر کی بره پیش تتلو و بعد بیاد تو یوتیوب یا جای دیگه افشاگری بکنه، به نظر من زری بیش نزده.
شما الان عاقل باشی دیگه. قبل از این هم بوده، پس چرا میری؟ جز اینه که یه کرمی تو محله ورود شیافت وجود داره. اگه غیر از اینه بفهمید بگید. برگردیم به مبحث خودمون، دعوای این دو نفر که گفتم دیگه دوتاشون بعدشون نمیاد که حاشیه داشته باشن و میدونن وقتی این صحبت ها رو بکنن با حاشیه ها دیده میشن و با حاشیه ها رشد میکنن. سحر قریشی هم از این قاعده مستثنا نیست. یعنی آدمی که یه ویدیو هم حتی چند وقت پیش توی یوتیوب خودش منتشر کرد و ماجرا از این ویدیو آغاز شد و جنجال ها از این ویدیو آغاز شد که میگفت من تتوهایی که زدم در شرایط انسانی نزدم. اگه شما در شرایط انسانی نزدید یعنی در شرایط حیوانی زدی یا مثلا مس بودی یا بله دیگه. انقدر پیش تتلو کوکو گلو انواع و اقسام مواد و چیزهای مختلف رو میزنن پیش اون آدم که اصلا دیگه جو میگیرتشون، دیگه خودشون رو در تبع اخلاص اون آدم قرار میدن. بعد میگن ما در شرایط انسانی نبودیم. البته اکثر این آدم ها که مثلا میارن اونجا حالا یا انواع اقسام مواد رو میزنن پیش تتلو یا خیلی از این سلبریتی ها، شما فکر نکنید که یهو اونجا یه چیزی میگه این مواد برام بزنم. نه عزیز من، 200 بار قبلش زده، میره اونجا مواد مفت گیرش میاد میزنه. اونجا چون مفته بیشتر میزنه. خیالتون راحت بکنم. در خصوص سحر قریشی بیشتر صدق میکنه. البته خودش چند وقت پیش ادعا کرد که همین فرین شما اگه صحبتی داری به مستقیم به خودم بگو، ولی ما تو واتساپ هم برات نوشتیم سین نکردی. شماره هم داده بودی به رفیق مشترکمون، گفته بودی به همین فرین بگو پیام بده، ولی ما دادیم شما جواب ندادی. این در خصوص شما. اما ببینیم چی گفته راجع به تتلو. تتلو نه، راجع به تتوهاش. من هر کدومشون یه معنی داره، ولی خب میتونم بگم عمده تتوهایی که تا حالا من زدم روی دستام و اینا هست سلیقه خود من نیست، چون من تو شرایط انسانی تتو نزدم. امیدوارم که شما توی شرایط خیلی انسانی قطعا تتو خواهید زن. یه الگویی هم براتون الان از تتوهای نصف نیمه ای که اصلا اگر هر کسی جای من بود الان قطعا یه بلای سر خودش آورده بود توی این روحیه‌ای که برای شما به وجود میاره تتو. من نمیدونم چه روحیه‌ای دیگه، حالا مال مفت بوده دیگه، رفته اونجا تتو رو زدی و خب برای این اکثر بزنیم به عنوان کاور انگوشه بد نیست. پیج اینستاگرام هم شده امین فردین استار. این امین فردین خالی نیست، یه دونه استار هم بعدش اومده، خواستید فالو کنید اونجا میتونید فالو کنید. یعنی چی شرایط انسانی نبودم؟ البته تتلو هم از خجالت سحر قریشی در اومد. حالا اینا دارم میگم شاید خیلی هاشو بدونید، بعد میرسیم به دیتیل و جزئیاتش که حسابی از خجالت قریشی در اومد. یعنی توی 10-15 دقیقه رب و ربشو با فش خار مادر و اینکه نمیدونم فلانجاشو عمل کرد و چربی باسانش کشیده زده به فلانجا، پهلو رو زده به باسان زده به فلانجا رو تنگ کرد و فلانجا رو بزرگ کرد و فلانجا رو کوچیک کرده. توضیحات کاملی رو داده، قطعا خودتون دیدید چون به حال طرفدارانش دارن گوش میدن دیگه. ببینید حالا گوش بده. اولا که این خانم من اصلا نمیشناختم چون فیلم‌های کیری ایرانی من نمیبینم. ایشون اومد با یه دونه آهنگ ما استوری گرفت، شروع کرد پا دادن، قلب فرستادن اینا. تازه ما فهمیدیم این کیه. خبرگزاری ها پخش شد، ما برای اینکه یه باحال باشه دیگه اومدم گفتم خبر اومده فلان، خبر اومده بیسار. اون موقع خبرهایی که اومده بود و تو آهنگ آوردم. یکی از خبرها هم گفتم این به درد نخور با ما تیک زده. حالا این دیگه فرستاد دیگه، دختر دایی دختر عمه. اصلا من دختر دایی این راستش خوشم اومد، تتلیتی هم بود، دختر خوبی بود. اول اینکه این چه حرومزاده اومد نشست زیرا به دختره رو زدن. آره این همش بین اون داره میده، آره نمیدونم این نمیدونم. همون موقعی که پیش پسره بود زنگ زد ویدیو کال با اونو که اونو خراب کنه. و این از این یک مادر زندگی های این آدم رو میخوام بهتون بگم. دو اومد به من گفتش که آره من اصلا سینما دیگه برام مرده، چشم دید ولی دیر دید، من دیگه سینما برام مرده،
وای دنبال یه چیز جدید میگردم. وای من عاشق تتو هم، طور خدا یه تتو بزنیم. تتو زده بود اسم نمیدونم محمد چی اینجای کسش زده بود سو سکسی. آقا فیلماشو دارن میتونم براتون بفرستم. اینجاش نوشته بود اسم این پسر دیگه که میاد تو ویدیوش میگه آقا اسم این پسر رو نزنید پشیمون میشی. خارکسته بگو خودم زدم پشیمون شدم لااقل. خلاصه 4 تا از این نقطه ها که میاد قلب میشه و این پروانه های $1 که مثلا تو فستیوال ها برات میزنن از اینا زده بود. ما اومدیم با بهترین آرتیست های بندمون تتوهایشون رو کلی هزینه کردیم. بیش از $30,000 خود بنده پولشو دادم و تتوهایشون رو درست کردیم. خواهی نره نشون بده چون تتو پر از دیتیل و مینیمال و پر از حرفه‌ایه. اون دستش هم که هی اینجوری میکنه خارکسته نشست گریه کرد زیر تتو. ما فقط براش یه سایه زدیم رنگش تموم شه بعدن BSC بزنیم درستش کنیم که انقدر بی تربیت و بی شعور بود و انقدر جنده بازی در آورد که گفتم آقا برو اصلا. حالا چی شد که اصلا خیلی خب این فایل رو قطعا خودتون دیدید و حالا من این تیکاش گذاشتم که دستتون بیاد که تتلو چه صحبتایی کرده بود شاید یادتون رفته. ماجرا آشنایی تتلو سحر قریشی برمیگرده به شب یلدا 2 سال پیش که تتلو 1 سال پیش یا 2 سال پیش شاید هم 1 سال پیش بود. انقدر اینا ماشاءالله سری ریل میزنن. من یادمه که اون موقع اینا رفته بودن یه دونه دیسکو، تتلو جدا رفته بود دیسکو و سحر قریشی هم جدا رفته بود دیسکو. تتلو قبل حالا بعدش نمیومد یه تیک و تاکی با سحر قریشی بزنه و حالا یه بارم من باش لایو گذاشته بودم گفتم نظر راجع به سحر قریشی چی گفتش که من هستم زیاد بعدم نمیاد و اینا. حالا اون ماجرایی که میگه که من قبل نمیشناختم و گلونا شاید از قبل ترش بوده که این اتفاق افتاده بوده. خلاصه اونجا با هم دیگه آشنا میشن و همونجا شماره ها رد و بدل میشه. همون شب سحر قریشی میره خونه تتلو. یعنی سرعت شما داشته باشید همون شب تو دیسکو آشنا میشه. یعنی این در مقابل دخترای بیزینسی دبی و تایلند هم آنتن نمیده. یعنی اونا هنوز این خط نمیده بعد یه پولی رو دیل بکنی مثلا فرداش بری و اینا. این سرعت عمل یعنی در همه جای جهان قفل که همون شب دیسکو میره پیش تتلو و همونجا ریل میزنه و اولش هم دقیقاً اگه بخوام خیلی دیتیل هم بهتون بدم 2 سال پیش تا دارم نگاه میکنم سر ضبط سریال نیستان آبی بودن که سحر قریشی رفته بود ترکیه دیگه همونجا موند به خاطر اینکه شرایط سینما ایران داغون بود بهشون کار پیشنهاد نمیدادن. سحر قریشی هم قبلش با مهدی طارمی رفیق شده بود. $50,000 مهدی طارمی رو گویا تیغ زده بود و گرفته بود که بعد حتی مهدی طارمی رفت این قضیه رو مصاحبه کرد و توضیح داد. البته تتلو گردن نگرفت که بعد سحر قریشی اومد عکسای 2 نفرش رو با مهدی طارمی پخش کرد. یعنی این سیستم شخصیت رو داره. خلاصه با هم دیگه آشنا شدم. من یادم اون موقع از تتلو پرسیدم تتلو گفتش که نه ما فعلا وضعیتمون جدیه راجع به این قضیه هم اگه میشه رسانه‌ایش نکن چون احتمالاً سحر قریشی گویا منتظر حالا یه سری فیلم و سریالش اکرام بشه یا میخواد برگرده ایران که اگه این قضیه رسانه‌ای بشه بد میشه. که بعدش خودش هم توی آهنگی اومد اسم سحر قریشی رو گفت و این قضیه رو رونمایی کرد. چرا که جفتشون بعدشون نمی اومد که این حاشیه اتفاق بیفته. برای جفتشون خوب بود و میترکید دیگه. یک سلبریتی معروف حالا ایرانی یک بازیگر معروف ایرانی با یه خواننده معروف ایرانی با هم دیگه ریل زدن و حسابی هم تعصبش رو میکشید تتلو. بهش هم میگفتش که اگه حالا حجاب تو رعایت نکنی بد میشه. حتی توی خونه همیشه سحر قریشی مست بود که چندین بار تتلو باش برخورد کرد که آقا چرا انقدر مستی و روی مشروبی و نمیاد حالا این قضایا رو صحبت بکنه. به خاطر اینکه دستش درد میگرفت تو تتو و تتو رو هم دوست داشت و میخواست اصلاح بکنه نمیدونم کوکو موکو گل و همه چی میزد که بره توی فضای دیگه که درد کمتر رو حس بکنه. قرص هم تا دلتون بخواد میزن. البته خود سحر قریشی قبلا خودش اعتراف کرده بود به این قضیه که اعتیاد داشته. ببینید یعنی چیزی نبوده که پیش تتلو اتفاق بیفته.
یه شبه و 2 شب تا 2 شب کاری با من کردن که اصلا زندگی من زیرو شد و من رفتم به سمت اعتیاد. یعنی انقدر به من ضربه روحی بزرگی وارد شد که رفتم تو خلوت خودم 2 سال در رو خودم قفل کردم و رفتم برای خودم نه جواب تلفن خانواده‌ام میدادم، نه در رو کسی باز میکردم، نه با کسی حرف میزدم، نه سر کار میرفتم. من بودم و خودم و آینه ارزگاه خودم و توی آینه نگاه میکردم و خسته بودم از اون چه که بودم. بله اینم صحبت سحر قریشی بود، در خصوص اینکه خودش اعتراف میکنه که قبلش هم استعداد داشتن اصطلاحاً اعتیاد رو داشته. بعد از اون حالا با تتلو که میره تو رل، تتلو تا جایی که من میدونم 200-300 هزار دلار بیشتر خرج سحر قریشی میکنه. منهای تتو، نمیدونم کیف بخر، کفش به ماشاءالله خرجش هم بالا، 20,000 تا 30,000 تا پول دستی بده. چرا سحر قریشی نمیاد راجع به این قضیه صحبت بکنه، اصلا پولا رو چیکار کرده؟ بعد که دید آقا این ماجرای افشاگری ها در خصوص تتلو جواب میده، اومد شروع کرد افشاگری کردن در خصوص سام درخشانی و حمید فرخ نژاد و بقیه. دیدید دیگه اینا راجع حمید فرخ نژاد هم ببینید نکته داره. یه دفعه گفت مگه طلاق نگرفتی؟ لای در بازه. ببین یعنی این اتفاق شاید دکترم بودیم ما میافتاد. ربطی به بازیگر بودن سینما کثیفه؟ نه عزیز من، همه جا کثیفه. میخوای از اون زاویه نکنی، اون درو ببند، بیا یه زاویه دیگه که تمیزتر نگاه کنه که اون بر خیلی اذیتت میکنه. اصلا نیازی نیست اینو درست میگه اون برای فقط گیر بدی، اون برای بخوای تمیز کنی. نه، آدمای اینجوری عوضی زیادن. نتیجه این جواب ندادن من، نتیجه این که من تنها کاری که کردم دیدم دوباره هی داره مزاحمت ایجاد میکنه، گوشیو برداشتم و گفتم که بفرمایید. گفتش که من خب صدامو کاملا درست حد زده بودم، ایشون مست بود. گفت پاشو بیا تو اتاق من، لای در بازه و فلان. حمید فرخ نژاد داره صحبت میکنه. مگه این مسخره بازیات چیه؟ مثلا اینکه من یه عمر مثلا با این تو رابطه‌ام، حالا الان قهرم دارم ناز میکنم، مردی که چی میگی؟ بهش گفتم که آقای فلانی، خیلی دوستم اسمشو بگم، خیلی دوستم، ولی میدونم که طرفدارا بچه‌ها از رو فیلم‌ها قطعا خواهن فهمید کیه، میفهمن. گفتم که آقای فلانی شما دارید مزاحم من میشین، نمیدونم شماره‌مو از کجا آوردین، ولی لطفاً انقدر به من مسیج ندین، زنگ نزنید. اگه یه بار دیگه مسیج بدین یا زنگ بزنید، من تمام مسیجای شما رو با تماساتون رو میذارم رو میز ارشاد، میبرم حراست ارشاد. بله اینم افشاگریش در خصوص حمید فرخ نژاد بود. راجع به سام درخشانی هم همینطوری یه تهدید کرد به سام درخشانی، آقا یه بار دیگه این کارو بکنید دهنتو سرویس میکنیم و فلان بیسان بهمان. راجع به تتلو هم اینجوری، ولی خب تتلو دیگه فلان این حرفا نمیذاره، میاد راجع به این افراد صحبت میکنه چون عملا زندگیش روه. میگه آقا من راجع به چی من صحبت کنم؟ من میزنم فلان میکنم، هر کاری میخوام بکنم. میخوای اونو بگی، اون که دیگه اصلا همه میدونن. ولی بازیگرا و سلبریتی ها چون یه دونه بوت و ویترین شیک از خودشون نشون دادن، وقتی سحر قریشی میاد اینجوری راجبشون افشاگری میکنه عقب میرن، فاصله میگیرن، به خاطر اینکه میگن اوه چون انقدر تپه های در نوردیده و نوردیده توی زندگیشون داشتن. تازه این گفتم دیگه این نمونه شیکشه، یعنی همه بازیگرای خانم وقتی میان خصوصی به من پیام میدن اینا رو میگن، ولی خب من نمیدونم لو بدم که کی چیو گفته، که همشون عین همین حرفیو میزنن که سحر قریشی میزنه. نمیدونم منوچهر هادی اومده فلان کارو کرده، گلزار اومده فلان کارو کرده، امین حیایی اومده فلان کارو کرده، یوسف تیموری اومده مست بوده فلان کارو کرده، علی نمیدونم رضا، همشونا، یعنی همه بازیگر خانم یه خاطرات معال شمالی آدم این صحبت‌های با یه سری از این بازیگرا دارن. به خاطر همینه وقتی که امثال سحر قریشی‌ها میان افشاگری میکنن زیپ دهنو میبندن و صحبت نمیکنن، چون میدونن بگاهی زیاد دارن با این افراد، چون میدونن که حسابی از این کثافتکاری کردن. و راجع به کمپین نمیدونم میتو پیتو این چیزا هم صحبت کرده، حالا خودش تایید کرده که این اتفاقات افتاده. حالا بقیه بازیگر خانم هم مطمئن باشید دیگه تو این چند وقت گذشته با این لیست ممنوع کاریایی که اومد بیرون، یه چند تاشون خارج از کشور خواهند اومد و بیشتر راجع به فساد سینما ایران صحبت میکنن. قابل توجهی اون افرادی که وقتی من میمدن راجع به صنعت سینما ایران و فساد توی سینما ایران صحبت میکردم واکنششون میدادن و جبهه میگرفتن و میگفتن که این دنبال معروف شدن. الان چی؟ الان من دیگه نیاز دارم به معروفیت؟ 4 سال پیش میگفتین این صحبت آنتن میداد، الان دیگه این صحبت آنتن نمیده که.
دنبال معروفیت هم خودشون دارن یکی پس از دیگری اعتراف میکنن که در صنعت پررونق سینمای ایران این اتفاقات افتاده. حتی سحر قریش هم بدش نمیاد دیگه این وسط یه ماهی از این حاشیه‌ها اتفاقات بگیره. حالا تو این چند روز گذشته هم یه سری صحبت‌های شده بود بین سحر قریشی و تتلو، چون تتلو قرار بود بره دبی و یه کوتاکی هم حالا گویا با سحر قریشی داد، ولی ماشاءالله سحر قریشی الان تو دبی نگفته به کسی ها، نگفته به کسی و ماشاءالله حسابی دبی رو آباد کرد. حالا خودش هم گفت من میام صحبت میکنم و اینا، بشینیم صحبت کنیم دیگه، مصاحبه اینترویو دیگه با هم دیگه میکنیم ببینیم که کی داره این وسط با توجه به سند مدرکایی که وجود داره راست میگه. کل ماجرا این بود دیگه، یه پول ریزی رو از تتلو تیغ زده بود. تتلو هم از این قضیه حالا ناراحته، میگه آقا به جای این همه نمیدونم محبتایی که من بهت کردم، پول من به تو دادم، بعد بیا این صحبت‌ها رو بکنی. حالا دیگه روش نمیشه بیاد بگه این خرجا رو کرده که، ولی ما میگیم. خیلی مخلصیم آقا، دمتون گرم. حتما اگه دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید. چاکریم.